اصل داستان بچه‌ها این ساندویچی که الان میخوام بهتون یاد بدم از مواد خیلی عادی تشکیل شده، ولی مدل و سبکی که درست میشه تو رو خیلی به این کار مشتاق میکنه که حتما اینو درست کنی و خیلی خوشت میادش. قشنگ من بیکن و همه چیزو براشم خورد کردم. حالا هر سایزی که خودت دوست داری، من این سایزو دوست داشتم. بعد اومدم هات داگا رو برداشتم، سرخشون کردم، یه مقدار میذارم خنک میشه، برمیدارم اینجوری خوردشون میکنم. سایزا رو نگاه کن. باز میگم تو هر کاری دلت میخواد، هر سبزیجاتی، هر چیزی که دوست داری. اصل داستان یا ماجیک داستان اینجا اتفاق میفته. 3 تا دونه تخم مرغ رو برمیداری میشکنی، اسکرامبلش میکنی، خوب همش میزنی، مواد رو میریزی توی تخم مرغ. نگاه کن تا اینجای کارو. حالا من سس تون دوست داشتم، پنیر دوست دارم، نمک و فلفل قشنگ همه رو اضافه میکنم، همش میزنم. اینجا رو نگاه، برمیداری از این ظرف پلاستیکی یه مقدار روغن میریزی پرش میکنی. اگر تا اینجای کار اومدی بهت قول میدم یکی از خوشمزه ترین ساندویچای زندگی تو میخوای بخوری. یه دقیقه توی مایکروفر کارو نگاه کن، بدون روغن، بدون هیچ چیزی، یه لایه پنیر روی نونت بزن، بره توی مایکروفر، بیاد کارو بذار روی سس مورد علاقت، هر چیزی که دوست داری بزن. این میشه بهترین برانچی که تا الان با هم دیگه امتحانش کردیم. ببین این میشه فرق تو و بقیه. وقتی یه مقدار سلیقتو به خرج بدی تو آشپزیت، وقت بذاری و با عشق درست بکنی، میشه یه ساندویچی مثل این که یه گاز که میزنی از توش 10 ها مزه و عشق میادش بیرون. بچه‌ها مرسی از اینکه ویدیو رو حمایت میکنید. See you soon guys.